تا حالا به این فکر کردی میتونی یه ساعت بسازی که دقیقاً با رنگ دکور خونت ست باشه؟ بیا با هم یه ساعت رزینی دفرمه بسازیم که میتونه تبدیل به یه کار پرمشتری برای فروش بشه. سلام دوستای خوبم. اگه از اونایی هستی که عاشق کارهای دستساز و دکور خاص برای خونن، امروز روز شماست. قراره یه ساعت رزینی دفرمه بسازیم که نه تنها کاربردیه بلکه مثل تابلوی هنری روی دیوار میدرخشه. این همون ساعتیه که هر مهمونی وارد خونت بشه ازت میپرسه اینو از کجا خریدی؟ توی این آموزش مرحله به مرحله نشونت میدم چطور با ترکیب رنگ‌های دکوره یه ساعت شخصی سازی شده بسازی و اگه قصد فروش کارهای رزینی داشته باشی کلی مشتری جذب کنی. آماده ای؟ بریم سراغش. آماده سازی بیس چوبی. برای این پروژه من از یه بیس MDF دفرمه استفاده کردم. همونطور که میدونید چوب منافذ باز داره و اگه مستقیم روش رزین بریزیم رزینمون رو به داخل خودش میکشه یا به اصطلاح میخوره و کار خراب میشه. پس اول باید سطح رو پرایمر کنی که راحت ترین روش استفاده از رنگ اکریلیکه. دکوراسیونی که میخوام برایش این ساعت رو بسازم ترکیب سفید و زرشکی داره. پس از همین ترکیب میخوام برای رزینم استفاده کنم. میتونید کل سطح کار رو فقط با رنگ اکریلیک سفید رنگ کنید. ولی بر حسب تجربه بهت پیشنهاد میکنم که رنگ اکریلیک رو هم همون رنگ‌هایی بزنی که قرار رزینت داشته باشه. اینجوری رنگ رزینت بازتاب بهتری داره و اگه حتی پوشانندگی رنگت کم باشه باز هم سطح کار یک دست و تمیز دیده میشه. مخصوصا در استفاده از رنگ‌های پودری که پوشانندگی کمتری نسبت به رنگ‌های خمیری دارن و با توجه به اینکه روی بیس‌های چوبی ما ضخامت کمی از رزین استفاده می‌کنیم این مشکل مشخص نمیشه وقتی سطح زیر رزین هم رنگ باشه باهاش. اجرای قسمت‌های دور بیس. من معمولاً رزین کاری روی بیس‌های دفرمه رو برای تمیزتر شدن اجرا در 2 مرحله انجام میدم. چون خیلی وقتا به خاطر برشی که در وسط صفحه خورده و لبه‌های یک دستی نداره ممکنه رزین‌های قسمت بالا و پایین یکم در هم برن. رزین و هارنر رو با نسبت 2:1 ترکیب میکنم برای حدود 2/3 دور کار که میخوام سفید باشه و بخش اعظمش رو با رنگ سفید خمیری ترکیب میکنم و بخش کمی از رزینم رو جدا میکنم برای ترکیب با پودری کروم طلایی تا در عین اینکه اختلاف رنگ زیادی با سفید نداره اما به کارم یه شاین و موج رنگی اضافه کنم تا از سادگی در بیاد. رزین در ترکیب با خمیری سفید رو کامل روی بیسم پخش میکنم و بعد پودری کروم رو شکل برش های دفرمه دور کار موازی با همون خطوط میریزم و برای اینکه یکم با سفید ترکیب بشه و محو‌تر باشه این خطوط با پشت یه قاشق یک بار مصرف روی خطوط میکشم و فندک گیری انجام میدم تا حباب‌هایی که روی سطح کارم هست از بین بره و اجازه میدم کار خشک بشه. اجرای بخش وسط بیس. برای وسط کار رزین به اندازه حدود 1/3 بیس آماده میکنم و با رنگ پودری صدفی زرشکی ترکیبش میکنم و قسمت وسط بیس میریزم و پخشش میکنم. همونطور که توی ویدیوی آموزش ظروف با تکنیک خطوط پودری یاد گرفتیم اجازه میدم رزینم 20 تا 30 دقیقه استراحت کنه و به ژل تایم نزدیک بشه. بعد با یه خلال دندون یا ته یه قاشق خطوطی رو روش موازی با برش چوب ایجاد میکنم و چون رزین غلیظ شده این خطوط باقی میمونن و محو نمیشن. در نهایت فندک گیری انجام میدم و اجازه میدم خشک بشه. طلاکاری و مونتاژ. توی ویدیو آموزش تکنیک دریا حسابی نکات رنگ کردن دور کار، اتصال اعداد و موتور و عقربه رو توضیح دادم که دوباره میتونیم مرورش کنیم. دور کار و لبه های برش وسط بیس رو با ورق طلای مایع طلایی میکنم. اعداد رو متصل میکنم و تاپ کوت نهایی رو برای درخشش و مقاومت بیشتر کارم و همچنین حفاظت از اعداد با رزین غلیظ اجرا میکنم.
و اجازه میدم کارم خشک بشه و تمام. ساعت ما آماده است با یه هماهنگی زیبا با رنگ‌های دکوراسیونمون. این سبک اجراها هم سادن هم پرطرفدار، چون میتونی به راحتی با تغییر رنگ‌ها برای دکورهای مختلف شخصی سازیشون کنی و کلی مشتری راضی داشته باشی. خب توی ویدیو بعدی میخوایم بریم سراغ تکنیک جذاب سنگ که انگار یه برش از دل یه سنگ طبیعی باشه. حالت موج‌ها و ترکیب رنگ‌ها باعث میشه مثل یه تیکه سنگ قیمتی بدرخشه روی دیوار. پس حتما ویدیو بعدی رو ببین، چون اینجا تکنیک‌ها و نکاتی رو رایگان یاد میگیری که بقیه بهت میلیونی میفروشن. تو ویدیو بعد میبینمت.